امروز یه تست خیلی جالب داریم. قراره GPT 56 سول رو امتحان کنیم در مقابل فیبل 5 از کلاد و ببینیم تو پروژه های مختلف، پروژه هایی که تو دنیای امروز اجرا میشه تو بیزینس های مختلف، هر کدوم چطور عمل میکنن و چه توانایی هایی رو دارن و در نهایت کدومی که میتونن نتیجه بهتری به ما بدن. اگه آماده این شروع کنیم. خب همونطور که میدونید فیبل 5 چند هفته قبل منتشر شد و بعد جلوشو گرفتن و بعد دوباره پخشش کردن و الان به صورت محدود در اختیار قرار داره روی اکانت های پرو و اکانت های مکس کلاد و میشه ازش استفاده کرد، اما یه بازه زمانی دادن که تا یک زمان مشخص داخل اکانت ها هستش. البته این زمان رو تا الان 2 بار یا 3 بار فکر میکنم تمدید کردن. امیدوارم هر هفته هی تمدیدش کنه. در مقابل چند روز قبل GPT 56 اومد که 3 تا لول مختلف داره و مدل پرقدرتش در واقع مدل سول هستش. من 4 تا تست مختلف آماده کردم برای هر کدوم از اینا و قرار نتیجهش رو با هم ببینیم. قبل از اینکه این 2 تا مدل رو آزمایش کنیم حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید، چون آخر این ویدیو یک جایزه خیلی عالی براتون گذاشتم. تست اول در رابطه با ساختن یک نرم افزار یا یک اپ هستش که بتونه صدای ما رو تبدیل به تکست کنه، تبدیل به نوشتار کنه و خیلی راحت و روون بتونیم ازش تو قسمت‌های مختلفی که داریم، زمانی که داریم کار میکنیم و از کامپیوترمون استفاده میکنیم، خیلی راحت بتونیم ازش استفاده کنیم هر لحظه که میخوایم. با فشار دادن یک هاتکی خاص شروع به ضبط کردن کنه، ترجمه کنه یا بنویسه و بعد برامون پیست کنه جایی که میخوایم یا داخل کلیپ بورد نگه داره که هر جا خودمون خواستیم پیستش کنیم. خب من اپ چت جی پی تی رو اینجا باز کردم و اگه بخوایم پرامپت رو ببینیم، اینجا پرامپت رو داریم که در واقع این هستش. من برای نوشتن این پرامپت چیزی که تو ذهنم بود رو به کلاد گفتم و کلاد برای من این پرامپت رو نوشت. من بهش گفتم که یک اپی میخوام که این کارها رو انجام بده، صدا رو تبدیل به یک متن خیلی با کیفیت بکنه، کلمه به کلمه خیلی دقیق باشه و به راحتی این رو انجام بده و هر زمان من خواستم فعالش کنم. و در واقع کلاد وارد جزئیاتش شد و این پرامپت کامل رو نوشت. من هم این پرامپت رو به چت جی پی تی دادم، هم به فیبل 5 دادم. خب اینجا میبینیم کارهایی که انجام داده و زمانی که چت جی پی تی گرفت برای ساخت این اپ 37 دقیقه، تقریبا 38 دقیقه است که زمان زیادیه، اما من داخل پرامپت ازش خواستم که یک اپلیکیشن نهایی به ما بده، یه تست نده، یه چیزی باشه کامل باشه، آماده برای پخش کردن، یک پروداکت، یک محصول نهایی. خب اینجا تمام فایل ها و فولدرهایی هستش که برای من ساخته و من روی یکیش رایت کلیک میکنم، ریویل فایندر رو میزنم. این فایل هایی هستش که ساخته. اینجا میام داخل قسمت ریلیز مک و همونطور که میبینید فایل نهایی این اپ رو هم اینجا برای ما گذاشته و من فقط باید اوپنش کنم و همونطور که میبینید اپ رو باز میکنم. البته یه قسمت اینترو هم داشت که من دیروز که اینو ساختم در واقع تستش کردم که یه سری سوالای اولیه پرسید که چی میخوای، چجوری میخوای باشه، که ولی من چون یه بار اون انجام دادم دیگه برام نمیاره. این خود اپ هستش که دیزاین خیلی خوبی داره، از دیزاینش خیلی راضیم. من در رابطه با رنگ ها و نوع دیزاین هیچی بهش نگفتم و خودش این انتخاب ها رو داشته. هاتکی که اینجا هستش برامون شیفت، کامند و اسپیس رو انتخاب کرده که هر وقت من اینو بزنم با شروع کنه به تبدیل صدا به متن. قسمت بعدی هیستوری رو داریم که در واقع چیزایی که ما بهش گفتیم و تبدیل به متن کرده رو اینجا میتونیم ببینیم. قسمت بعدی قسمت دیکشنری هست، اسنیپتس رو داریم و در آخر قسمت ستینگ رو داریم. تو ستینگ ما میتونیم تو قسمت اول تممون رو انتخاب کنیم و فقط این مسئله از روی لایت که میذاریم این قسمت چپ تغییر نمیکنه. قسمت رکوردینگ رو داریم که یه سری اطلاعات در رابطه با رکوردینگش هست. ترانسکریپشن رو داریم که اینجا در واقع اون موتوری که صدا رو تبدیل به متن میکنه هستش و میتونیم انتخاب کنیم. برای ما 5 تا گزینه مختلف گذاشته. اوپن ای آی هست، دیپ گرام هست، 11 لبز هست، حتی این مدل لوکال هم برامون گذاشته که خواستیم از این استفاده کنیم.
اما خب بهترینش و با کیفیت ترینش مدل OpenAI هست که برای این قسمتش من رفتم API OpenAI رو گرفتم و اینجا سیو کردم و بقیه چیزا هم به صورت نرمال تنظیمات درستش رو گذاشته و فقط باید تستش کنیم. خب من میرم داخل قسمت هیستوری و بیاین تستش کنیم. اول انگلیسی تستش میکنم و بعد فارسی. Command Shift Space. This is a test record to see how good you can transcribe what I'm telling you exactly word by word, even if I have any mistake in my speech. خب همونطور که می‌بینید وقتی که هیچی نمیگیم شروع میکنه به تبدیل کردن صدا به متن و من از عمد چند جا غلط لفظی داشتم و میخواستم ببینم تو نتیجه چی میشه. This is a test record to see how good you can transcribe what I'm telling you exactly word by word even if I have some mistake in my speech. همونطور که میبینید اون ایراداتی که من تو کلامم داشتم رو هم تصحیح کرده و خب خیلی جالبه. اینجوری میشه در واقع خیلی از چیزایی که میگیم رو خودش تو این پروسه تصحیح هم بکنه. حالا بیایم اینو یه جای دیگه تستش کنیم. من میام اینجا داخل این اپ VS Code و من اینجا هم کلاد رو باز کردم هم چت جی پی تی رو باز کردم. این پایین یه اینپوت دارم و من اینجا همین کار رو انجام دادم و این دفعه فارسی تستش میکنیم. Command Shift و Space. این یه تست هستش که ببینیم به چه صورت داری عمل میکنی و آیا میتونی کلمه به کلمه درست و دقیق متنی که ما بهت میگیم رو بنویسی یا نه. خب همونطور که دیدید یه باگی اینجا داشت. در واقع من با اینکه دیگه پاز کردم و هیچی نگفتم متن رو تبدیل نکرد، اما نتیجه رو اینجا برامون نوشت. این یه تست است که میخواهیم ببینیم چگونه عمل میکنی و آیا میتوانی کلمه به کلمه. خب بد نیستش ولی یه مقدار کتابیش کرده. من متن نبود که میخواستم. پس یه مقدار این که تغییرات میده هم اینجا جالب نیستش. اگه داخل این قسمت بیایم میبینیم که تغییرات رو داده و بد نیستش. اینو میشه خب یه مقدار روش کار کرد، چند تا پرامپت دیگه براش بنویسیم، جایی که دوست نداریم رو بهش بگیم و تغییرات بده. اما نتیجه‌ای که ما گرفتیم با یک پرامپت این هستش و اگه دقت کردید اینجا که من داشتم بهش میگفتم دیگه اون امواج صوتی که من داشتم بیان میکردم رو هم نشون نمیداد. پس یه باگ دیگه هم اینجا داشتیم. خب حالا بریم همین رو با فیبل 5 تست کنیم و ببینیم فیبل 5 چی کار کرده. داخل این فایل ها اینجا من فولدر وایس دیتکشن اپ رو داریم و آماده کردم. فیبل 5 و این فولدرش هست که فکر میکنم اینجا هم داشته باشیمش. فیبل 5 اگه بیایم داخل قسمت ریلیز مک و اپمون رو باز کنیم. خب اینم مک اپی هستش که در واقع فیبل 5 برای ما آماده کرده. بزرگتر میشه. تب اول هیستوری رو داریم که الان خالی هستش. داشبورد رو داریم که توضیحات کلی به ما میده. فکر کنم داخل اپ جی پی تی هم به ما توضیحات کلی میداد. تو صفحه اولش قسمت اوورویو سری توضیحات کلی هم به ما میده. خب برگردیم رو اپ فیبل. بعد دیکشنری رو داریم، اسنیپت رو داریم و ستینگ رو داریم. قسمت ستینگ دیگه ما تب های مختلف نداریم که بخوایم انتخاب کنیم. همه رو یه جا برامون گذاشته. تم لایت رو داریم که به درستی داره کار میکنه. داخل چیزی که چت جی پی تی ساخته بود باگ داشتش متاسفانه. البته اینجا هم یه باگی داریم. همونطور که میبینید اون چک باکس هایی که در واقع روشن هست اون دایرش رفته بیرون از چک باکس. وقتی خاموشش میکنیم برمیگرده سر جاش که این یه باگی هستش که اینم خیلی راحت حل میشه ولی خب به هر حال باگیه که با یک پرامپت به وجود اومده. خب اینجا هاتکی رو گذاشته. من این هاتکی رو توی این اپ قابلیت تغییر این هاتکی رو برای ما گذاشته بود فیبل، اما جی پی تی تو اپ خودش برای ما نذاشته بود. چون هر دوتاشون از یه هاتکی استفاده میکردم من قبلا اومدم اینجا و این هاتکی رو به کامند شیفت و تی تغییر دادم. یه سری تنظیمات دیگه اینجا داریم. تنظیمات میکروفون رو داریم،
در واقع اون موتور تبدیل متن به تکست رو اینجا داریم که اینجا هم OpenAI رو انتخاب کردم و در واقع اون API خودم رو دادم و وصل شده. یه سری تنظیمات دیگه هم اینجا هستش و ما هر وقت بخوایم اگه دوست داشته باشیم داخل اپ میتونیم بیایم کلیک کنیم یا از همین هاتکی استفاده کنیم. خب بیایم اینو تستش کنیم، دوباره انگلیسی و فارسی. This is a test record to see how good you can transcribe what I'm telling you exactly word by word, even if I make a mistake again. So okay. خب من پاز که دادم ترجمه رو تبدیل صدا به تکست رو انجام داد و اینجا اون ایرادات ما یا متن ما رو تغییر نداده، متن ما رو دقیقا همون جوری که بوده نوشته و خب از یه لحاظای این بد نیستش. This is a test record to see how good you can transcribe what I'm telling you exactly word by word even if I make a mistake again. خب همونطور که می‌بینید خیلی دقیق این کار رو انجام داده و حرف به حرف کلمه به کلمه هر چی ما گفتیم رو نوشته که از یه لحاظای این خوب هستش. ولی فکر می‌کنم داخل تنظیماتش بخشی باشه که بشه این قسمت رو تقویت کرد یا ازش بخوایم که متن ما رو بازبینی کنه و بهترش کنه. ولی من چیزی که می‌خواستم و تو پرامپت هم و داخل پرامپت هم آوردم این بود که دقیقاً کلمه به کلمه باشه. حالا بیاین یه تست دیگه اینجا انجام بدیم. من داخل اینپوت در واقع چت جی پی تی میام و حالا فارسی تستش میکنیم. این یک تست هستش که ببینیم به چه صورت میتونیم صدای ما رو، کلامی که ما داریم رو به یک متن تبدیل کنی و اینجا برامون بنویسی. یه چیز خوبی که داره اینه که وقتی پاز میکنیم و متن رو داره آماده میکنه صدا هم داره و ما از روی صداش هم میتونیم متوجه بشیم که پروسه ترانسکریپشن شروع شده یا نه. متن رو اینجا ننوشت خودش، قبلا تستایی که من کردم جاهای مختلف مینوشت، حالا اینجا ننوشت، این هم یه باگه و اما داخل کلیپ بورد متن ما هستش و من خیلی راحت اینجا پیستش کردم. این یه تست هستش که ببینیم به چه صورت می توانیم یه مقدار اینجا یه سری چیزا رو عوض کرده صدای ما رو کلامی که ما داریم. خب اینجا غلط املایی هم داره که این البته تقصیر اپ نیست، تقصیر اوپن ای آیه که خیلی دقیق این کار رو انجام نداده و با غلط املایی نوشته، ولی خب کارشو داره درست انجام میده. و این قسمت هم بیایم تشخیص داده زبان رو، همه چی نوشته و اگه بیایم توی قسمت داشبورد اطلاعات مرتبط باهاش رو میبینیم. خب هر دوی این مدل‌ها تقریبا به خوبی کارشون رو انجام دادن با یک پرامپت و نتیجه که گرفتیم تقریبا خوب بود. هر دو یه مقدار باگ داشتن. دیزاین جی پی تی 56 یک کم بهتر بود و من بیشتر دوست داشتم، شاید سلیقه‌ای باشه، ولی فکر میکنم فیبل 5 با توجه به تستی که انجام دادیم باگ کمتری داشت و بهتر کارای اپ رو برای ما طراحی کرده. حالا این تست اول بود، 3 تا تست دیگه داریم که ببینیم به چه صورته. بریم سراغ تست دوم. تو این قسمت از هر دوی این هوش مصنوعی خواستم که یک فروشگاه آنلاین به زبان فارسی برای ما درست کنه. تو کامنتاتون دیده بودم زیر ویدیوهای قبلی که ازم خواسته بودین بیشتر در مورد این موضوع صحبت کنیم و اینجا دیدم خب یه تست جالبیه که میتونیم انجام بدیم، ولی حتما یه ویدیو کامل در رابطه با ساختن وبسایت توسط هوش مصنوعی و فروشگاه آنلاین حتما میسازم. ولی خب یه تست کلی پیش و پا افتاده اینجا داریم که میتونیم یه سری نتایج ازش بگیریم. خب من به هر دو یک پرامپت مشخص دادم، بهشون گفتم که یک شرکتی هست به این اسم، فروشگاه فرض کنید در واقع یک کارخونه تولید فرورده های پروتئینی هستش و یه وبسایتی هم اینجا الان هست به اسم ماکیما. این پروژه هستش که من بعداً باید انجام بدم ولی خب اینجا به عنوان تست هستش. این وبسایتی که الان هستش ولی خب فروشگاه اینترنتی آنلاین نیستش. من آدرس این سایت رو بهش دادم،
یه سری توضیحات کلی بهش دادم که داخل پرامپتمون هم بود و ازش خواستم یه فروشگاه اینترنتی خیلی کامل بسازه که یوزرها بتونن بیان اکانت بسازن و مثلا شماره موبایلشون رو بزنن، از اون طریق SMS دریافت کنن، اکانتشون ساخته بشه. البته قسمت ارسال SMSش باید به سرویس های داخلی وصل بشه که اون قسمتش رو انجام ندادیم، ولی بخش کلیش که مربوط به وبسایت باشه انجام شده. و همینطور ما بخش ادمین حرفه‌ای داشته باشیم که ادمین های مختلف داشته باشیم، ادمین مدیریت داشته باشیم، ادمینی که بتونه سفارش ها رو دریافت کنه و اینا رو آنالیز کنه داشته باشیم و ارسال کنه و چیزایی از این قبیل. خب بریم سراغ بریم سراغ پروژه‌ای که GPT 56 برای ما انجام داده و من این سرنخ رو هم به هر دوشون دادم که از جنگو استفاده کنن، که از در واقع فریمورک جنگو استفاده کنن که بتونیم یک فروشگاه اینترنتی خیلی کامل داشته باشیم و همه جزئیاتش خیلی خوب باشه. چت جی پی تی متاسفانه اینجا میبینید که پرامپت هستش و یه مسیر رو رفت، یه عکس خودش درست کرد. حالا نمیدونم توی پروژه مختلف عکس برای خودش درست میکنه حتی اگه نخواسته باشیم. خب جالبه، ولی ببینیم استفادهش به چه صورته. از جنگو استفاده نکرد متاسفانه، که من اینجا ازش خواستم که از جنگو هم استفاده کنه. یه سری توضیحات دیگه به من داد، دوباره من ازش خواستم و همجور ادامه دادیم و در نهایت رسیدیم به این نتیجه که الان نشونتون میدم. خب برای اینکه نتیجه رو ببینیم باید داخل این آدرس بریم، همونطور که اینجا توضیح داده و من آدرس اینجا می نویسم. خب این سایتی که در واقع GPT 56 برای ما درست کرده، همونطور که این سایت کاملی هستش و طرحش هم تقریبا خوبه. یه عکس اینجا داریم، حالا یه سری نقطه ها نمیدونم چرا این شکلیه، یه سری از عکس ها لود نشده اینجا. یه سری عکس های دیگر رو هم از روی سایتی که ما بهش دادیم برداشته. ما رو هر محصول که کلیک بکنیم، مثلا فرض کنیم روی این محصول، یه صفحه دیگه پاپ آپ برامون میاره که یه سری توضیحات کلی داره و ما میتونیم به سبد خریدمون اضافه کنیم. سمت چپ سبد خرید رو داریم، میزان دیگه که باید بهش اضافه کنیم برای ارسال رایگان رو برامون گذاشته. عکسش رو اینجا نتونسته لود کنه. حالا مثلا این رو هم اضافه کنیم. البته اینجا مقدار نداره، من نمیتونم مثلا چند تا اضافه کنم. اینجا میتونم بیام کلیک کنم ولی باز هم یه دونه اضافه میکنم و در نهایت میتونم اینجا بیام تعدادش رو تغییر بدم. و اگه بریم پایین تر سری اطلاعات بیشتر داریم و در نهایت سبد خرید، بریم قسمت چک اوت رو ببینیم. یه سری اطلاعات دمو برای ما گذاشته اینجا که آدرس مثلا خودش گذاشته، یه سری چیزای این شکلی گذاشته که بتونیم تستش کنیم. زمان تحویل رو میتونیم اینجا انتخاب کنیم، روش پرداخت رو میتونیم انتخاب کنیم که پرداخت آنلاین باشه یا از کردیت های خود سایت باشه یا اگه نظر دیگه داریم، و در نهایت پرداخت و ثبت سفارش که برای مثال به عنوان دمو ثبت شد و حالا ما میتونیم بریم داخل اکانت خودمون که این بالا هم هستش و اینجا سفارشمون رو ببینیم که در حال آماده سازیه و اطلاعات مربوط بهش. و یک ایرادی که داره، خیلی همه چی ریزه که این خوب نیستش اصلا برای یک وبسایت، مخصوصا وبسایت فروش آنلاین، چون هرچی ریزتر باشه خب مخاطب مجبور انرژی بیشتری بذاره برای دیدن اینا و یه مقدار سخت‌تر میشه. قسمت سفارش ها نشانی اینجاست ولی باید ویرایش رو بزنیم که کار نمیکنه و یه سری چیزا کار نمیکنه ولی خب کلیتش بد نیست. و برای دیدن قسمت ادمین فقط این قسمت بالا رو باید عوض کنیم به ادمین و وارد در واقع پنل ادمین میشه که اینجا هم همونطور که می‌بینید خیلی باز ریزتر شد همه چی و خوندن خیلی از اینا میتونه سخت باشه. سه سفارش ها رو اینجا داریم. نمیدونم این سفارشی که الان من دادم فکر کنم این باشه که اینجا اومده. بذارین یه تست دیگه دوباره بکنیم، برگردیم اینجا یک سفارش دیگه بدیم ببینیم سفارش میاد اونجا یا نه. مثلا مبلغش
3400. اینو ثبت کنیم، بریم تو قسمت ادمین و اینجا نیومد، همون سفارش های قبلی رو داریم. خب این قسمتاش هم درست کار نکرد، یعنی با اینکه من از هر دوی اینا داخل پرامپت خواسته بودم که یک محصول نهایی، یعنی یک فروشگاه آنلاین نهایی آماده برای پخش، آماده برای پابلیش کردن به من بدین، نه یه دمویی که حالا تستش کنیم ببینیم خوشمون میاد یا نه. خب تو این قسمت ها چت جی پی تی یک ضعف هایی داره، یه سری چیزاش کار نمیکنه، مثلا اینجا یه سری چیزا گذاشته که کار نمیکنه. محصولات رو داریم که بد نیست، ولی خب این قسمتاش کار نمیکنه. حالا بریم تو چیزی که در واقع فیبل 5 ساخته رو ببینیم. فیبل 5 هم اینجا همون پرامپت رو من بهش دادم و یه برتری که حالا من این رو بر مبنای تجربه که خیلی استفاده کردم میگم، یه برتری که کلاد نسبت به چت جی پی تی داره که این کار رو فکر میکنم 5-6 ماه پیش کلاد انجام داد، برای کارهایی که میخواد، تسکایی که میخواد انجام بده، لیست درست میکنه بر مبنای تقاضایی که ما ازش داریم و طبق اون لیست میره جلو که چیزی رو از قلم نندازه و فراموش نکنه. همونطور که میبینی اینجا لیست خودش رو آماده کرده، در واقع اون تو دو لیست رو، و انجام داده. و با اینکه به هر دوشون من یک پرامپت رو دادم، اما فیبل 5 به درستی از در واقع از جنگو استفاده کردش و الان نتیجه رو میبینیم. خب برای اینکه رانش کنیم باید این کامند رو کپی کنیم داخل یک ترمینال جدید و در واقع پروژه رو ران کنه. داخل این آدرس رانش کرد و اینجا برای ما 4 تا اکانت مختلف هم ساخته با مثلا شماره موبایل های رندوم و پسورد های رندوم، مشتری نمونه، مسئول سفارشات، مسئول محصولات و مدیر ارشد. و خیلی جالب ببینیم هر کدوم از اینا چه توانایی‌هایی دارن. خب این وبسایت ما هستش، در واقع همه چی مقدار درشتر و بهتر هستش. همونطور که می‌بینین این جی پی تی 5 و 6 هست و این نتیجه فیبل 5. یه مقدار دیزاین خب بد نیستش، خوبه. کاتگوری ها رو بعد برای ما گذاشته. ما اینجا این سیستم رو کاتگوری ها رو این شکلی داشتیم چون عکس نداشت، خیلی مفهوم نبود. و بعد همه محصولات رو گذاشته اینجا برای ما و از همون عکس ها استفاده کرده. و ما اینجا میتونیم بیایم روی این آیکون کلیک کنیم و به سبد خریدمون اضافه بشه. میتونیم چند بار کلیک کنیم و هر بار به سبد خرید اضافه میکنه که خب خیلی خوب هستش. و اگه ما رو هر کدوم کلیک بکنیم صفحه خودشون رو دارن دیگه، پاپ آپ نیستش. و خب یه خوبی که اینجا داره محصولات مشابه رو به ما نشون میده که حالا اگه من از خوشم میاد از این محصول، چه محصولات دیگه ای هم هستش که میتونه نزدیک به سلیقه من باشه. و خب کاتگوری ها رو هم بالا داریم. برگردیم صفحه هوم پیج و خب یه سری آیتم های دیگه که حالا عکساش موجود نبوده و یه کال تو اکشنی که ما رو هول بده اولین محصولمون رو، اولین سفارش خودمون رو ثبت کنیم. و برای ثبت نام اگه ما این قسمت بیایم، قسمت ثبت نام رو داریم، قسمت لاگین رو داریم در واقع، و قسمت ثبت نام که به این شکل هستش. بریم همین صفحه رو روی وبسایتی که جی پی تی 5 و 6 بر ما ساخته هم ببینیم میتونیم ببینیم یا نه. فکر کنم نمیتونیم ببینیم چون ما چیز هستیم، در واقع لاگینیم، کلا لاگ اوت هم نداره فکر میکنم. نه لاگ اوت نداره. خب اینجا اصلا نمیتونیم اون قسمت رو ببینیم، ولی داخل چیزی که فیبل ساخته برای ما میشه دیدش و خب این خیلی خوبه. در واقع اون سیستم یوزر بیس رو برای ما ساخته. حالا بریم قسمت مشتری رو ببینیم. من اون یوزر پس مشتری رو اینجا وارد کردم و ورود رو میزنم و میتونیم اینجا روی پروفایل خودمون کلیک کنیم. خب من اینو دیروز تست کردم و یک سفارش داشتم، قسمت پیشخوان، سفارش های من، آدرس من، مشخصات حساب، تغییر رمز عبور و خروج از حساب. تمام این آیتم ها کار میکنه و خب این خیلی جالبه. برگردیم به صفحه هوم پیج و بیایم اینجا سری آیتم ها رو اضافه کنیم. چند تا از این مثلا، چند تا از این، و داخل سبد خرید که بریم محصولات رو داریم اینجا.
اینجا میتونیم تغییرات بدیم تو محصولاتی که داریم، مثلا قیمت رو تعداد رو کم و زیاد کنیم و فکر میکنم قسمت آدرس رو از اینجا حذف کرده چون ما آدرس رو اضافه کردیم. اگه داخل این قسمت بریم آدرس من و من این رو حذف اگه بکنم، خب دیگه آدرسی نداریم. حالا برگردیم قسمت صفحه چک اوت و من اینجا ادامه و ثبت سفارش رو میزنم. داخل صفحه بعدی از همون آدرس رو میخواد. حالا آدرس رو اضافه میکنیم. من یک سری اطلاعات همینجوری میزنم و برای موبایل هم این موبایل رو اینجا میذاریم که کار بکنه. ذخیره آدرس اضافه شد. پرداخت در محل، پرداخت آنلاین. خب این رو هم یه چیز جالبه که خود کلاد در واقع ایدهش رو داده و ما اینجا میتونیم پرداخت در محل رو هم داشته باشیم. توضیحات و در نهایت ثبت نهایی سفارش. خب سفارشمون ثبت شد و اینجا در انتظار تاییده. خب این یعنی مستقیم نرفت برای آماده سازی، اول باید ادمین تاییدش کنه. خب حالا ما میایم داخل مسئول سفارشات، اکانت مسئول سفارشات، اینجا رو لاگ اوت کنیم، رمز عبور و ورود. خب الان لاگین شدیم. اینجا اکانت در واقع پروفایل خودمون رو داریم که در واقع اون مسئول سفارشات هست که پروفایل عادی به عنوان یوزر هست، اما اینجا بخش مدیریت هم اضافه شده. خب این قسمت که بیایم ما فقط داشبورد رو داریم، فروش رو داریم که خاموشه و سفارش ها. و داخل قسمت داشبورد مثلا سفارشی که الان داریم هستش، روش کلیک میکنیم. حالا من به عنوان ادمین این قسمت میتونم بیام لغو کنم یا تایید کنم، بررسی کنم ببینم همه چی درست و کامله و این رو در واقع اون استاتوسش یا اون حالتش رو عوض کنم. الان رفت رو شروع آماده سازی. حالا آماده سازیش هم انجام شد، ارسالش کردیم. یعنی ادمین حالا میتونه بیاد اینجا این رو اعلام کنه به مشتری که الان وضعیت در واقع سفارش شما تو چه قسمتی است، ارسال شد و در نهایت تحویل داده شد و تمام. خب داخل سفارش ها بریم، این سفارش هم تحویل دادیم با موفقیت. حالا من میخوام قسمت در واقع ادمین مدیریت هم بهتون نشون بدم. خب بیایم اینجا، خب ورود کنیم به اکانت مدیریت اصلی و بریم تو قسمت مدیریت. حالا اینجا ما چیزای بیشتری داریم. این فروشی که اینجا داشتیم در واقع کاتگوری بود، چیز نبودش. در واقع مسئول ثبت سفارش ها فقط دسترسی به داشبورد رو داشت و سفارش ها، اما ادمین مدیریت خیلی چیزای بیشتری رو اینجا میبینه. حتی داخل داشبورد هم چیزای بیشتری میبینه. هشدار موجودی انبار. میبینید چه وبسایت کاملی برای ما ساخته. خیلی جذابه. محصولاتی که داریم، دسته‌بندیایی که داریم. حالا بخوایم دسته‌بندی‌ها رو عوض کنیم، اضافه کنیم، میتونیم اینجا بیایم دسته‌بندی جدید اضافه کنیم. داخل محصولات میتونیم محصول جدیدی اینجا اضافه کنیم. اینا تمام چیزاییه که من داخل اون پرامپت گفته بودم و فیبل 5 انجام داد اما جی پی تی 56 انجام نداد درست. سفارش ها رو داریم و در نهایت اینجا ادمین جنگو رو هم برای ما گذاشته که اصلا میتونیم وارد ادمین جنگو بشیم و دسترسی به اونم داشته باشیم. خب همونطور که دیدید خیلی خیلی کامل تر بود چیزی که فیبل 5 برای ما ساخت برای این مثال و من خیلی راضی بودم. این با یک پرامپت انجام شده و این خیلی جالبه. خب بریم سراغ تست بعدی. توی این قسمت من ازشون خواستم که یک بازی دو بعدی برای ما بسازن و این اسم این بازی اسپین پانک هستش. این بازی رو خیلی سال پیش من به همراه برادرم و یکی از دوستام این بازی رو درست کردیم. فکر کنم سال 2015 بودش و روی iOS اپ استور گذاشتیم و خب خیلی جالب بود. میخواستم ببینم الان که این هوش مصنوعی به این لول رسیدن آیا میتونن اون بازی رو برای من بسازن یا نه. مدل این بازی هم این هستش که یک دایره است، در واقع بورد یا یک تخته ای داریم ما که دور این دایره میچرخه و ما وقتی کلیک میکنیم جهت چرخش عوض میشه و یک توپی داخل این دایره است و نباید اجازه بدیم این توپ بیاد بیرون و یک سری جایزه ها میاد روی اون دایره اصلی که ما اون جایزه ها رو باید بگیریم. خب این چیزیه که در واقع جی پی تی 56 ساخته. من در رابطه با دیزاین خیلی توضیحات ندادم، فقط ازشون خواستم که
این شکلی باشه، همین شکلی که توضیح دادم، و ما یه استور هم داشته باشیم برای فروختن مثلا دیزاین‌های مختلف، مثلا تخته های مختلف و چیزای از این قبیل. خود جی پی تی 56 مثل که فکر میکنم این رو تو دیزاینش براش گذاشتن که از این تم استفاده کنیم، چون دوتا هم تو اپ اولی که ما ساختیم هم تو این بازی خودش رفته سراغ این دیزاین. پلی رو میزنم و متاسفانه انقدر سرعت حرکت این تخت کمه که اصلا نمیتونیم حتی برای یک بار که شده این توپ رو بزنیم. و من ازش خواسته بودم که موسیقی هم بذاره و فقط صدا گذاشته، صدای اتفاقاتی که میفته، که خب این ضعف، متاسفانه ضعف جی پی تی 56 هست. اینجا نمونه ای هستش که فیبل برای ما ساخته و بریم اینو بازی کنیم. خب همونطور که میبینید هم آهنگ داره، هم کار میکنه، هم تقریبا باگ کمتری داره، امتیازها رو میشه گرفت و اگه بخوایم ببازیم هم در واقع این شکلیه. و خب خیلی جالبه، اینجا تعداد قلب هایی که داریم هم گذاشته و خیلی کامل تره، خیلی بهتره، خیلی دقیق تره. موسیقی داره که خب خیلی جالبه. اینجا قسمت شاپ رو هم داریم که ما میتونیم بیایم کرکترهای مختلف رو ببینیم، تختهای مختلف رو ببینیم و تم ها و اون بک‌گراند های مختلف رو که اینجا برای ما گذاشته رو ببینیم. اگه بخوایم فروشگاهی که در واقع جی پی تی برای ما ساخته بود رو هم ببینیم، در واقع این شکلی خیلی خیلی ساده تره و حتی یه سری قسمت دیگه هم برامون نذاشته که بتونیم ببینیم. همونطور که میبینید داخل این تست هم فیبل 5 به مراتب نتیجهش بهتر بود از جی پی تی 56 و این رو هم بگم، من جی پی تی 56 رو روی مدل سول که بهترین و قوی ترین مدلش هست و اون میزان افرت رو هم توی نهایتش گذاشتم، یعنی این دیگه سقف توانایی جی پی تی 56 از این بالاتر نداره و همین کار رو هم برای فیبل 5 کردم. فیبل 5 روی نهایت تواناییش گذاشتم. داخل این مثال هم کاملا واضح بود که فیبل 5 به مراتب بهتر از جی پی تی 56. داخل مثال بعدی یه وبسایتی رو داریم که در واقع در رابطه با یک موس گیمینگ هست و وقتی ما اسکرول میکنیم باید بتونیم ببینیم که این موس مثلا اجزاش باز میشه و بعد میچرخه و بعد روی میز قرار میگیره. من اینجا یک در واقع حقه‌ای که پشت این وبسایت ها هستش اینه که از یک ویدیو استفاده میکنم و من این ویدیو رو با جمنای آمنی درست کردم قبلا که اینجا براتون پلی میکنم ببینین که قسمت های مختلفش باز میشه، بسته میشه و بعد روی میز قرار میگیره و یک نور اسپاتلایت میاد روش. من این ویدیو رو به همراه یک پرامپت مشخص به هر دو اینها دادم. این پرامپتی هستش که دادم، میبینید پرامپت خیلی ساده است. به هر دوشون این رو دادم. اگه بخوایم برای جی پی تی 56 هم ببینیم، اینجا میتونید ببینید جی پی تی 56 سول روی اکسترا های هستش و پرامپت عیناً مثل همه. برای جی پی تی 56 13 دقیقه طول کشیده این رو بسازه. برای فیبل تقریبا همین تایم بود، یکم بیشتر، فکر می‌کنم 15 16 دقیقه بود. جی پی تی 56 شروع به کار که کرد، یه عکس اینجا برای ما تولید کرد که من ازش نخواسته بودم ولی خب درست کرده و بریم نتیجه رو ببینیم. خب این نتیجه‌ای که در واقع جی پی تی 56 برای ما درست کرده، در واقع یک صفحه وبسایت فقط هست، مثل اون فروشگاه آنلاین صفحه‌های مختلف نداره. خب من اینو اسکرول میکنم، روشن‌تر شد اما اتفاقی نیفتاد متاسفانه. سری متن اومد و بعد این پایین هم قسمت کال تو اکشن اصلی رو داریم که برای رزرو هستش. در واقع نتونست جی پی تی 56 اون چیزی که ما میخوایم رو انجام بده و این عکسی که اینجا خودش درست کرد، از این عکس فکر میکنم به نوعی یا از فریم یک ویدیوی ما استفاده کرده، این رو اینجا گذاشته و موفق نبود. برای اینکه بدونید دقیقاً از چه لایبرری استفاده شده، اینجا من ازش خواسته بودم از لایبرری به نام فریم ریت استفاده کنه که این قابلیت رو
میده که این اتفاق بیفته. حالا بریم نتیجه‌ای که فیبل 5 ساخته رو ببینیم. این نتیجه فیبل 5 هستش که وقتی اسکرول میکنیم در واقع اجزای مختلف اون موس رو میبینیم. اون ویدیو در واقع داره توی بک‌گراند پلی میشه همراه با اسکرول ما و این قسمت خیلی جالبه. خیلی خوب این متن‌ها رو گذاشته، توضیحات مرتبط با محصول رو، و خیلی دقیق و درست این کار رو انجام داده و بدون باگ که این خیلی خوبه. متاسفانه جی پی تی 56 موفق نبود. یه سری توضیحات کلی دیگه داریم و در نهایت کال تو اکشن اصلی رو اینجا داریم که خیلی خوب وسط گذاشته و همه چیز خیلی خوب و درست مشخصه. من خیلی راضی ترم از نتیجه فیبل 5 در مقایسه با جی پی تی 56. خب همونطور که دیدید داخل این 4 تا تستی که انجام دادیم به مراتب جی پی تی 56 ضعیف‌تر از فیبل 5 بود. داخل بنچمارک های مختلف، نمودارهای مختلف، تست های مختلف که من میبینم همیشه اینطوری بوده که برای جی پی تی برای مدل های مختلف جی پی تی اغراق زیادی شده. من خب طی 2 سال گذشته تقریبا هر روز توی پروژه های مختلف، پروژه هایی که تو دنیای واقعی استفاده میشه برای بیزینس های مختلف، از هوش مصنوعی های مختلف استفاده کردم و از 1.5 سال پیش که شروع کردم از کلاد استفاده کنم دیگه از کلاد خارج نشدم. دلیلش هم این بود که کلاد همیشه دقیق تر بوده، همیشه تقاضایی که من داشتم رو بهتر اجرا کرده و در مقابلش جی پی تی تو مدل‌های مختلفی که داشته، ورژن‌های مختلفی که داشته، یه ساختاری رو همیشه حفظ کرده که این بد بوده. ساختارش هم این مدلیه که خواسته شما رو بعد از یه مدت ممکنه فراموش کنه، ناقص انجام بده، پر باگ باشه، ضعیف باشه، به همه جوانب فکر نکنه، تو دو لیست برای خودش درست نکنه و چیزایی از این قبیل. و حتی توی این مدل که در واقع پیشرفته ترین مدل جی پی تی 56 هست، ما این ضعف رو خیلی واضح تو پروژه‌های مختلف میتونیم ببینیم. قسمت درخشانش فقط اون تست اول، در واقع اون اپ وایس دیتکشن بود که تقریباً نزدیک به فیبل 5 بود، اما تو تستای دیگه که ما انجام دادیم کاملا مشخص بود که فیبل 5 به مراتب بهتره. خب بریم سراغ جایزه‌ای که اول ویدیو گفتم. ما هر هفته از بین کسایی که زیر ویدیوها کامنت گذاشتن یک برنده رو انتخاب میکنیم و بهش اکانت 1 ماهه پرو کلاد رو هدیه میدیم. تا الان 3 تا برنده داشتیم و این هفته 4م هست و من خودم خیلی خوشحالم که تونستیم این قرعه کشی رو 4 هفته ادامه بدیم. پس حتما اگه دوست دارین تو این قرعه کشی شرکت کنین کامنت بذارید. اگر از این ویدیو راضی بودید و دوست دارید بیشتر از این مدل محتواها براتون آماده کنم، حتما ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما روی دکمه سابسکرایب کلیک کنید، روی زنگوله بزنید و روی آل نوتیفیکیشن بذارید که هر زمان ویدیوی جدیدی دادیم بیرون یا نتیجه قرعه کشی رو ما معمولا جمعه ها آخر شب از طریق یک ویدیوی شورت یا پست اعلام میکنیم. وقتی که زنگوله رو زده باشید اون ویدیو یا اون پست رو از دست نمیدید و اگه شما برنده شده باشید سریع مطلع میشید. امیدوارم از این ویدیو راضی بودید و داخل ویدیوهای بعدی خیلی زود میبینمتون.